یکی دوباری که خوندم یاد رسول ترک افتادم، یه تیکه رو بگم. مست بود یه دفعه دید پرچم امام حسین، تو مستی گفت منم برم هیئت. از در وارد شد، بزرگای هیئت به هم دیگه نگاه کردن، گفتن این لاته بی سر و پای اومد، این چابو کشه عرق خوره. بزرگترشون اومد گفت آقا رسول لطفاً بیرون. گفت من با شما چی کار دارم؟ مگه هیئت مال توه؟ مگه پرچم مال توه؟ من به عشق یکی دیگه اومدم. و عادتكم الإحسان و سجیتكم الکرم. گفت نمیشه، باید بری بیرون. گفت من یه سگیم، اومدم در این خونه با حسین کار دارم. پیرمرد متدین متشرع گفت امام حسین سگ عرق خور نمیخواد. یه دفعه دلش شکست، با همه مستیش هیئت نمزن نبود، مجلس امام حسین و احترامش رو داشت. روشو کرد طرف قبله گفت یا حسین، شما میخواستید دست شمرم بگیری تو گودال، او گفت نمیخواد. من میگم یه سگم، اینا بیرونم کردن، باشه میرم آقا. من فکر کردم تو همه رو راه میدی. رفت خونه گریه کرد. یه ذره که به هوش اومد یه سلام داد بنی عبدالله، گفت آقا ببخشید غلط کردم، رام اونوری افتاد نفهمیدم اومدم. مجلس پاکا جای من نبود، ندیده بگی خوابید. پیر هیئت خواب دید، بارگاه سید الشهدا علیه السلام رو بلندیه، گروه گروه قافله به نوبت میرن. یه سگیه قافله ها رو میرسونه، برمیگرده قافله بعدی، قافله بعدی. یه جلوتر رفتم دیدم سرش سر آدمه. جلوتر اونایی که خیال میکنن اینا افسانه است، رفیقای رسول ترک زندن، تهران پیر غلامایی هستن، همه یه قصه رو میدونن و آز قدیمی هم میدونن، عین واقعیت. میگه تو خواب دیدم سر رسوله. گفتم رسول اینجا چی کار میکنی؟ گفت تو ما رو قبول نداشتی. گفتی امام حسین سگ اینجوری نمیخواد، آقا ما رو قبول کرد. شد از خواب دل شب رفت، رفیقا رو خبر کرد من یه همچی خوابی دیدم، همه تو
تو سرشون زدن. دیدی چی شد؟ مجلس امام حسین زبون درازی کردی، فردا جبران میکنید. گل خریدن، شیرینی خریدن، اومدن در خونه رسول در زدن. از پشت در داد زد، گفت من که دیگه نمیام. فکر کرد اینا ترسیدن، گفته الان مستی از سرش میپره، صبح میاد دعوا. داد زد برید بابا، من که کاری بهتون ندارم، چاقون قلافه. پیرمرد گریه کرد، گفت من باد کار دارم. همچی که در رو با کرد افتاد به پاش، گفت دیشب به امام حسین چی گفتی؟ گله ما رو کردی. رسول گفت من سگه کی باشم؟ شما خوبا برید به عشقتون برسید، ما کجا و امام حسین کجا؟ گفت رسول من دیشب یه همچی خوابی دیدم، امروز صبح اومدم عذرخواهی کنم، امشبم یاد داریم دعوتت کنم بیا. گفت نه من پامو تو هیئتتون نمیذارم. اصرار گفت مگه همون جور که تو خواب دیدید یه زنجیر گردنم بندازید؟ گفتن زشته. گفت من اینم، باید خودت این زنجیر رو بکشی بیاری هیئت. همه گریه دارن میکنن، رسول داره 4 دست و پا میاد، هی میگه حسین غلط کردم، عوض شد. امشب تو هم بگو حسین غلط کردم، یا امام رضا غلط کردم، یا موسی بن جعفر غلط کردم، یا امام زمان